آقای عبدو خیلی خوش آمدین به برنامه. سپاسگزارم از حضورتان به برنامه. چرا معرفی فرمانده پلیس بلخ این همه به جنجال کشید؟ بسم الله الرحمن الرحیم، خدمت شما و بینندگان برنامه عرض سلام و شب بخیر دارم. متاسفانه که در افغانستان هنوزم فرهنگ سیاسی به اون معنای واقعیش عینیت پیدا نکرده. همیشه ما در یک شرایط بسیار جنگی مردم ما زندگی کردن و سیاسی نمام در امو شرایط دستن کلان شدن، به این مرحله رسیدن، همه اندق قضایه را سریع اینا میبره به طرف بحران، خشونت و درگیری ها که مایی تأسف و تأثیر شهروندان شهر مزار شریف، مردم ولایت بلخ و همه دوستان ما در سطح افغانستان گردید که ما نباید بلخ از او یک چهره که ضرورت است و باید میبود فرهنگی مدنی از او یک چهره خشونت و بحران و جنگ دوباره مجددا بعد از سالهای طولانی به تصویر بکشیم که مایی تأثیر همه بود. حکومت مسائل تغییر و تبدیل یک امر روتینش است، میتونه افرادی را توظیف بکنن اگر در صورتی که گذشتگانش کار خراب کرده باشه اونا رو به سانوالی معرفی بکنه جهتی پاسخگویی، اگر کار خلاف کرده باشن در اون صورت میتونه کار خوب کرده باشه اونا رو میتونه به یک جای دیگه تبدیل کنه. متاسفانه که ما هنوزم این فرهنگ قبول نداریم. هر کسی اگر خودش در یک موقف بود طبعا باز میگه مشکلات در اون ساعت حل است، اگر نبود باز احساس میکنن که گویا مشکلات بسیار زیاد به وجود آمده. من فکر میکنم که جناب استاد احمد خان یک از شخصیت های مطرحی مملکت هست، یک مقدار با توجه به زحمات و گذشته ای که کشیدن نسبت به مردم بلخ در دوران مسئولیتشان، نسبت به حوادث رخ داده یک مقدار با احتیاط برخورد بکنن، چون دیروز یک روز خوب، یک روزی مناسب و مساعد برای مردم بلخ نبودن. ما در آستانه فرارسیدن سال نو هم هستیم، مردم علاقمندن که از جنگ، از خشونت، از مرگ و مرمی فاصله داشته باشن. دیروز ما شاید یک درگیری که واقعا از نظر ما یک درگیری مطلق پوچ به معنا و به مفهوم بود، شاید از شهروندان مزار شریف بودن که مایی مقدر شدن خاطر مردم بلخ شد، میگذاشتن قماندان امنیه معرفی میشد. اما اگر نظراتی ملاحظاتی داشتن که حقشان است، این نظرات و ملاحظات با مسئولین امور مطرح میکردن، یعنی قابل حل بود. اما ما سریع به طرف جنگ و به طرف خشونت، به طرف تفنگ نباید بریم. حالا دیروز یک نفر از شهروندان مزار شریف در اونجا کشته شد، 10 نفر از نیروهای پلیس در اونجا بازم زخمی شد، یا 8 نفر از نیروهای پلیس و 10 نفر از نیروی مردمی. در واقع اینا خون انسان است به زمین ریخته میشه، جواب زیر که باید بده. میشه که حکومت موجود است، ملاحظات در ملاحظات خود با حکومت مطرح بکنه، برای شکل راه حلی را پیدا بکنن که او راه حل هم تأمین رضایت هر دو طرف باشه و همینی که امنیت مردم و آرامش مردم مختل نشود. دلایل که دیروز مقامات امنیتی افغانستان ابراز کردن این که این تغییرات به منظور کاهش ناامنی ها در کنار و اطراف بلخ صورت گرفته، تا چی حد اوضاع امنیتی در بلخ قابل نگرانی است که این تغییرات میتونه باعث از بین رفتن و یا کاهش ناامنی ها شود؟ کارکردهای مثبت قماندان امنی سابق قابل تقدیر است. آدم با او نقاطی که مثبت است آدم باید بگه خب اونا رو باید تمجید بکنه. ما در طی همی ماهای اخیر شاهد نارامی های زیادی در ولایت بلخ بودیم. تخلفات جرمی در سطح شهر صورت می گرفت، چندین مرحله تا هنوز اختطاف های در سطح شهر صورت گرفته، قتل های مرموز صورت گرفته و گشت و گذار افراد مسلح در داخل شهر زیاد بودن و افراد سارق و دزد و بیبندوبار و قماری و قاتل و اختطافچی یک نوع مسئولیت برای خود احساس میکردن که یک واقعیت هستند که شما میتونید ایر از جورنال قماندانی امنیه و وزارت داخله را پیدا بکنین. و در این حال جنگ هایم در بعضی از ولسوالی هم با وجود آمد، مثل ولسوالی چمتال بسیار یک نقطه جنگی شده، حالی فعلا اکثریت مناطقش ناامن شده. ولسوالی چاربولک در این حال ناامن است، دولت آباد بخشش ناامن است و حتی این ناامنیات در بخش از ولسوالی دولت آباد رسیده و از دیر زمان ولسوالی چمتال منطقه کوی البرزش یک نقطه ناامن بوده
منطقه پناهگاه بر توریست ها بوده و در این حال در یه اواخر ما شما شاهد شدیم گاهی حملات در ولسوالی شلگرم اتفاق میفته، در ولسوالی کشنده، در ولسوالی زاری. اینا نقاط هستند که ما عملا شاهد نامنی هستیم. مردم از یک طرف از حکومت انتظار و توقع و خواست تامین امنیت جان شهروندان را داره، تامین امنیت کار و پیشی مردم را داره و ناگزیر دولت اگر کسی را احساس بکنن که مؤثر نیست میتونه تبدیل بکنه. من فکر میکنم که این دو عامل در کنار همدیگر بوده و دست به دست همدیگر دادن تا این تغییرات وزارت امور داخله و رهبری حکومت افغانستان آوردن. امیدوار هستیم که با رفتن قماندان جدید ما شاهد یک تحولات مثبت در سطح امنیت ولایت بلخ و شهروندان ولایت بلخ باشیم. آقای عبدو، آنچنانه که همکارم کریم گزارش بیشتر را کرد از فضای شهر، میشه که شما هم گزارشات خود را با ما شریک بسازین که اکنون حالت چیگونه است در بلخ؟ دیروز وضعیت کاملا بحرانی و ناامن و ترسناک بود، یعنی وحشتناک بود. دکانها در مجموع بسته بود، گشت و گذار مردم در داخل شهر یا نبود یا اگر بود بسیار به صورت انگوش شمار بودن و مردم کاملا نگران بودن و یک فضای وحشت در روح روان مردم ولایت بلخ مستولی بود و متاسفانه در این جنگ از نیروهای خود دولتی میخواستن که علیه دولت افغانستان استفاده شوند و حتی ما شاهد وارد شدن گروه های مسلح غیر مسئول در داخل شهر بودیم که نامدن در این جنگ شرکت کردند و حتی ما راپورهای را داشتیم که تعدادی از نامزد وکلای بلخ که در لیست ابتدایی نامشان آمدن، اینا با گروه های مسلح خود در این ناامنی نقش داشتند که واقعا جای تاسف است. و فعلا امروز با رفتن سرپرست وزارت داخله و سرپرست وزارت دفاع، اوضاع با کوشش خود مسئولین ولایت بلخ، مقام ولایت بلخ، قماندانی جدیدی امنی ولایت بلخ و مدارای والی محترم سابقی ولایت بلخ، یک مقدار اوضاع در اونجا پس نرمال شد، آرام شده و مردم امروز زندگی نرمال خود داشتن. انتظار ما و انتظار همه شهروندان بلخ همیست که اینمی نرمال ماندن وضعیت بلخ استمرار پیدا کنه، همین حداقل برای مدت طولانی دیگه کسی در اونجا این جرأت پیدا نکنه که امنیت شهروندان بلخ بگیرن، از دستشان بگیرن. این انتظارات ما همی است و امیدوار هستیم که قماندانی امنیه و نیروهای امنیتی و کشفی و استخباراتی بلخ با مسئولین ملکی ولایت بلخ دست به دست هم دیگر بتن تا اوضاع روز به روز اطمینان بخش و مردم دیگر از ناحیه رشد گروه های مسلح غیر مسئول احساس خوف خطر نکنند. بله، خیلی سپاسگزارم از حضورتان آقای محمد عبدوز و مجلس نمایندگان.